مادر شما جان و جگر، از نام سرانجام قبول کنید. مادر شما جان و جگر، خودتان برگیر دیگر. از حال من میگیرید خبر، بی یگان منت و سخن زهر. گرچه شما را کردم آب و ادا، باز از صدق مرا میکنید دعا. در مهربانی ندارید همتا، تا قیامت زنده بمانید الها. مادر یک آغوش گرم شما، و صدها درد من دوا. نمیخواهم از شما باشم جدا، چون که شما در زندگی من معنا. الهی زنده باشید، سلامت باشید. همین قرصک تکراری میهمانان که از هر باره برنده است برای شما. بلندتر دوستان. حاج آقای عزیز، الان میخوام جلوی سخن را با شما واگذارم. یک دعایی که پیران